شنوندگان عزیز، ما امروز با نمون مقصدی که از اویله‌های نمونوی شناس شده باشیم. ما شناسم در پیش همه خیلی بود. حالا دخترش هم میگیری وای ناز بود ده. که کار کردم برام با اینا چوخ میسته. کجایی که فرزندم کجا رفت ایما مصلحت میپرسم. یا تا 22 سال میشه یا تا 17 سال شد. صد برشکرانه کلنم آدمای خوب. فریاد کردم نبرم دیزا کشیم. دخترها خوبه. یکی خیلی که همیشه که دستش بیا یاردم می‌کنه. نه یا هیچی. من یک کم بغل آدم. به صاحب ما گفتم خدا یکی دادرم همین را گفتم. هر چیشم میره اپاچ کوکای اپاچیشی اپاغم نخوا. به مرا گفتی که پکرته. فرهنگ اویله‌داری در سالمی و استواری اویله‌ها، آماده کردن جوانان به حیات اویله‌داری و درک معنای زندگی، مهر مادر، تربیت اخلاقی و معنوی و وطن دوستی و مهنت دوستی فرزندان، مناسبت کلین و خوشدامن، حیات نمونوی اویله‌های امروزه. بررسی این و دیگر موضوعها در برنامه اویله روزهای جمعه ساعت 11:10 در رادیوی تاجیکستان با ما باشید. درود و سلام خوش را به هر یک شما میرسانیم بینندگان عزتمند. این نوبت ما تصمیم گرفتیم که در برنامه اویله از حیات و روزگار یک اویله نمونوی که در محله گلبوته ناحیه فردوسی شهر دوشنبه اقامت میکنند به شما قصه کرده باشیم. رفتیم. شنوندگان عزیز، ما امروز با نمون مقصدی که از اویله‌های نمونوی شناس شده باشیم به خانه این پیران برنادل، این پیرانی که واقعا هم یک اویله خوب و نمونوی خیش رو بنیاد نموده، سهم خود را در رشد اویله نمونوی، سهم خود را در رشد پیشرفت جامعه متمدن که واقعا هم جامعه امروزه رو بدون اویله سالم و با فرهنگ تصور کردن غیر امکان است رسانیدن گذاشتن. و بیایید که از زبان آنها میشنویم که چگونه یک حیات خوب و نمونوی خیش را بنیاد نموده و طول چند سال است که حیات اویله‌داری خود را در میان حلقه یار و دوستان، فرزندان، نبیرگان، کلین‌های خانواده بنیاد نمودند. چند سال است که حیات اویله‌داری دارید مادر عزیز؟ 47 سال شد که من قطعا کسی دیگه میکنم. 5 فرزند دارم، 3 تا دختر 2 پسر منم. اویلم نقص زندگیم نقص گذاشته که همش اویلوی خوبی. اینا کلینم 2 کلین دارم، دیوره کلین دارم، دیوره کلینم هم آدمای خوب خدمتون نگفته میکنه. پدر عزیز، سیر خوشبختی اویلوی رو شما در چی میبینید؟ اول تینجی امانی، بعد برادر فهمی، اویله فهمی. اگر اویله دا فهمه باشه این اویله همه وقت اویله به حزم بشه، اویله نام نبی میشه. بعد بسیارتر ما فرزند قطعی کار میکنیم. خب با چی گویم که کار کردم برام با اینا چوخ میسته. کجایی که فرزندم کجا رفت ایما مصلحت میپرسه. من اول کردم اویله را برقرار کردگیم. اویله من همه حس میکنم که اویله بهترین نمونوی همه طرف من خودم من همچون شخصی بزرگ حساب میکنم. شما گفتید که صاحب 2 کلین هستید. مناسبت با کلین ها چگونه است و در مورد فرهنگ اویله‌داری در مناسبت کلین و خوشدامن چی گفتنی دارید؟
نه کلنم خوبه چیز بگو گپ ما میگیره کار ما میگیره ای رحم نمیبره حالی تو گفتگی نیستم دو کلن یا تا 22 سال میشد یا تا 17 سال شد صد بار شکرانه کلنم آدمای خوبه یعنی کلین ها با شما مناسبت خوب دارن احترام عزت رو به جا میارن و شما همچون مادر نسبت به کلین ها در پیشرفت حیات اویلادوری آنها چی سهم گذاشته اید؟ نه صد بار شکرانه خدا نه فرزند پسر نیوره کلانی کلین گرفتیم نه 1 سال میشه و دخترشم 2006 عروس کرده برآوردم ایم کلین کلانی ایوایش کمتر میده داره همه گپ ما میگیره نمیگه دخترم نیورم دخترای خوب باز فریاد کردم نبرم دیزو کشلی دخترای خوبه مثلا بعضا امروز خوشدامن ها دعوا میکنند که بیشتری کلین ها رو در زندگی گناهگار میکنند در نافهمی اویله‌داری و امروز که بعضی اویله ها نااستوار هستند و زندگی ها پراکنده میشوند بسیاری از خوشدامن ها کلین ها رو گناهگار میکنند در این مورد چی گفتنی دارید؟ نه همه نسبت کلینم نازه گپ من نمیگه صد بار یک اویله در زندگی میکنیم اینا هر دوشم این اوشه 17 سال شده 22 سال یک خانه ده همه خورگاریمون یک میخوریم خرسنده که یک جاشینن چقدر هم اویلوی ششته بعد هر که جای خودش رفته خو میرد صد بار شکرانه 47 سال شدین از زندگی میکنم خود جای نمکتی اویله بهترینه و از این برمیاد که یعنی که مناسبت شما با کلین های خانواده بر اعلی خوب احساس می شود وقتی که کلین به خاندان شما وارد می شود البته که هر یک خوشدامن که بینید که خوشدامن دامانی خوش دامانی پاک است و بگذار که هر یک خوشدامن کلین ها رو همچون فرزند خانواده خود قبول کنند وقتی که کلین با یا اینکه خوشدامن با کلین ها مناسبت خوب دارند و آنها رو همچون فرزند خانواده خود قبول میکنند در همین ردیف نیست کلین ها با یک مهر و محبت با یک دلگرمی زندگی رو به سر میبرند احترام خسرو خوشدامن ها رو به جا میارند و امروز بعضی از اویله هایی که رو به پراکندگی میارن به فکر شما پدر عزیز سبب در چی است؟ سبب این چل فهمانم کلین بار خوشدامان میکنه خوشدامان بار کلین میکنه ما وقتی کلینه گرفتیم همین این فرزند ما میشه همین نفهمیدگیش باید فهماندانم در کار شخصا من همین کلینا رو بچه هم بالا میبینم برای که فرزند مردم ما آوردیم این که به خدمت ما را کرده است برای همه وقت ما نصیحت میکنیم گفتگی ما را میکنم من همه کلینا همش خرسندم برای اینکه یگان بار حالا ما با این نگاه کردگی نیست حالا آدم میگه که چای ما دم نمیکنه اوقاتم نه همین سر میخیزم آب تارات من تیار اوقات من تیار لباس من وقتش شش تا اتو کرده میتیه همه خدمت میشه چرا اکنینا با میولانیم بعد همین نشه میبینیم که بسیارتر همین من همش رئیس هستم بسیارتر هم جدا شده ایروی چیز تلفن یکی خوشتامان معامله خوب نمیکنه یکی کلن خوشتامان قطع معامله خوب نمیکنه یعنی همدیگر نیسته برای به همین بسیارتر این کار با من ارالش میشم دو طرفه هم حرکت میکنم که آباد کنم میگه اکثرتش خوب میگه اکثرتش نمیگه وظیفه من قریب 99% باید ما آباد کنیم مثال همین هیچ وقت فرزند یتیم نشود فرزند هر کس خودش بشیره یعنی این از همون تعلیم و تربیه اویلا بله کلانهای خانواده وابسته است که جوانها رو نصیحت کنن نفهمیده که چه فهمانه نشان تیه و تنه نکنه که خونه پدرت هیچ نفهمیدی یکی یگان کردن نداره همه شایسته میشه همه اویسته همه چیز دارم که به میدره ناز میشه حق خدا بشکر من چند سال زندگی کردم حالا کلمه گپ نگردم نه اویلم با نه من با نه شهرشون با همش کار خودش خطا آوره لیکن همین بیگه تا نیورا کلمه نباشه ما اوقات خوردن نمیتونیم همش باید یک جایی باشه هم اوقات سن بشه اویلا هستید یک بله مستحکم است که بدون همدیگری باید که جمع آمد اویلوی که همیشه سری دسترخوان باید برگزار شود باید که همه سرجم باشن با یک معامله با یک همدیگر فهمی با یک احترامی خاصه من کلمه مادگی من
چند سال شما جدا کردگی نکی هم جده و نامش جدا شدگی فقط خورد و خوراک من یک جایه. یعنی همین مناسبت خوبی شما است، مهر و محبت نسبت کلین خانواده است که کلین نمیخواد که از شما دور باشد، یعنی با شما هست، همراه شما هست، در عزت و احترام شما، در همدیگر فهمی شما شریک است. اصلا پدر و مادر در زندگی خیش سه وظیفه مهم رو به ذمه دارند. اولین وظیفه اون است که فرزند به دنیا بیارند. دومین وظیفه پدر و مادر فرزندان را نام نکو گذاشتن و تعلیم و تربیت نیک انسانی را بهر آنها دادند. و وظیفه از همه مهمی پدر و مادر آن است که فرزندان خیش را به راه مستقلیت گسیل کرده باشند. و این پدر و مادر مهربان عزتمند ما که این سه وظیفه مهم، این سه وظیفه پرمسئول خود را اجرا کردن، ادا کردن و می‌سازد که فرزندان به قدر زحمت‌های پدر و مادران، به قدر مهنت‌های شبانه روزی آنها، به قدر تمامی هستی آنها برسند و در زندگی احترامی آنها رو به جا بیارند. باید می‌فهمیم که فرزندان در مورد پدر و مادران چی گفتنی ها دارند. خوشبختم که من خیلی پدر مادر دارم. دولتی من است اینا. خدا بخیر خودم صاحب 5 فرزند، 3 داماد، 1 کلی. خیلی بهترین، نمیدونم، بهترین اویله هستیم. با همینو من زندم. با هم برادر، با پدر و مادر، اویلمون بهترین، کلینمون با گپ نیست. حرمت احترامون در جاش. تمامی محلمون را میشناسد. در مورد تعلیم و تربیت چگونه تربیت گرفتید از پدر و مادر؟ کدام لحظه‌هایی بودن که برای شما خاطرمان ماندند؟ وقتی که مثلا یک روزای وزبین گذشت، پدر و مادر ما را بهترین نگاه کرد که ما نه عذاب کشیدیم و نه یگم چی کم شده باشیم. گلی چیزا خوردن، پوشوندن، محنت کردن. حقیقتا پدرم مادرم مثلا ما فخر میکنیم که ما را هم خیلی تربیت کردن. پدر مادرمون گپی پدرمون مادر قانون بود. چیزی که پدرمون گفت به سخن پدرمون، یگم چی در مشکلی کنیم به مصلحت پدرمون. مثلا سردار این پدر هست که چیزی که پدرمون گفت ما به همون ریجای پدر میرویم. کدام لحظه بود که امروز در شما مثلا در حیات شما همون چیز نقش بسته است تا اینده مونده است و فراموش نمیشود؟ کدام لحظه های بهترین بودن یا لحظه های بودن که سرزنش کردن شما رو؟ همون لحظه ها رو نه، اون لحظه که بود که ما مثلا بهترین فرزند پدر داشتیم که مثلا به همون رای که من یگم مشکلی ندیدم که ای پدر که به روزی بد باشد. چیزی که دیدم از برادر، از پدر مادر روزای خوب دیدم در زندگی. این همه وقت در من این رنگ افسانه‌ای وایشیده میموند. لحظه‌ای که خوب گذشت به من. مثال در برم توی کردم، در برم بودم، مثال برادرم، پدرم، مادرم، چیزی که گفتم به خواهش همونو که این همه چیزی بهترین همین است با فیلم. چیزی باشم مثال فیرود میکنم، فیرود کنین. یک لحظه که چای خوردم فرزندم فیرود کنین، هممون شیشته صحبت کرده، گوجه رویم به مصلحت رفته. ما بهترین اویله دارم هم در دنیا. سلامت باشید. مناسبت شما در اویله چگونه بود؟ چگونه شما مثلا اویله بنیاد کردید؟ چگونه همین پستی و بلندی های زندگی رو پسی سر کردید؟ امروز ما مشاهده میکنیم و تجربه ها نشان میدهند که بسیاری از کلین های خانواده در زندگی صبر و تحمل ندارند و شما همین لحظه های پستی و بلندی های زندگی فکر میکنم که همراه خسرو خشتومن اقامت کردید. مادر عزیز، چگونه همین مشکلات زندگی، پستی و بلندی های زندگی رو چگونه پسی سر کردید و برای خوشبختی اویله چی تلاشایی داشتید؟ خود طاقت میکنه وزبینش بودنش در نبودنش طاقت کنه زندگیتون پیش برود. خود جاینم ای دست شید ای ما ای دورینش زندگی من صد برش کرونه خرسنده کده. خشتامان خسر داشتم و کسی 103 گذاشتن. خشتامانم 10 سال شد گذاشت، از 3 ماه گذاشتن. یعنی همراه شما بودن مادر؟ همراه ما بود. تا مردنشون دعا کردن ده حقی مادر دعا کردن که بچم شما مادر نگاه کردن فرزندات گرده، فرزندات شما دام خیلی نگاه کنه گفتنده همیشه نه. یعنی از این برمیاد که شما دعای خشتومن خیش را گرفتید و امروز در زندگی کلین های خانواده نیز احترام شما رو به جا میارن. انا خیلی است. کلینم چی بگه که پیمرا نه نگفته بش بکنه. تو کلین دارم صد باش کنه. اگر دکتر میکنه خیلی دولتی کار نمیکنه ما. فقط دولت ده نمی‌دخلچم کار میکنه ده خود جاینم. دیگه همون اویلوی در اویله.
امروز کدام هنرهایی دارید که از همان به واسطه همون هنرها زندگی شما به پیش میرود؟ مثلا کدام هنرها دارید؟ همین فقط اگرود میکنیم کانتلم کلنا یورده میکنه اگرود دیگه پخت پز میکنیم میخریم دیگه خیلی دو زندگی خیلی نداریم کرپادوز و کرتادوز نداریم فقط هم میکنیم میخریم تمام یا اگرود داریم نجگار را دیده دارم. فرزندها کدام دانشگاه و دانشکده ها شاید تحصیل کردن؟ در این مورد کمی حرف بزنید. فرزندان من 2 تا فرزند دارم. هر دوشم دانشگاه تمام کرد. یکی سیستم خودش کار نکرد. برای که هم سیستم سودا را انتخاب کرد کلانش سیستم سودا کار کرده سای اینش هم سیستم سودا بود. خودشان همین دبرول میگه که خواهش خودش حتی خدمت وطن کرده اومد و زان دادیم که داده من همین سودا قطع مشغول میگم مایلش کدام قطع روزتون گذاره همه را انتخاب کنید تون یعنی با مهنت حلال قطع اما نیبره کلانم من پسرچم کلانم واسه میدون سودا میخونه امسال 4 کورسای آینده نصفه دختر میشه. حالا اینا تیاری شده دیدم آینده اینش هم یک دانشگاه داخل کنیم باید بخونه حاضر کار نمیگیره حاضر بخونه معلومات گیره خب دانش گیره آینده برای خودشون به نقص نمیخوام. امروز بعضا مثلا ما مشاهده میکنیم که در دوره های پیش بیبی جان مادر عزیز مثلا بیبی های خانواده با تربیه نبیرگان نیز مشغول بودن. یعنی شبانگاهان پیش از خواب به نبیرگان افسانه میگفتن. ولی امروز سبب چی است که بیبی های ما مادران ما از همین چیز سرکشی میکنن؟ یعنی شما مثلا همراهی نبیرگان چگونه معامله داره در تعلیم و تربیه آنها سم میگه او پیش میشند. من 2 دخترچم یک تا شوهر با دادم رسه بردن آوردن چه 11 را خوندندم معلومات علی نماده مکتب ده ایش 11 میخوند علی نه 5 کتی میخوند که 11 را تمام کنم ممکن یک آنجا میمونه مکتب خواندنه. بچه من خونده این دویم نیورم یکم بچم 5 تا فرزند دارم نصف نیوره دارم ای دویم 4 تا 2 دختر 2 پسر ای 3 پسر 2 دختر 100 بار شکرانه نیورم روزی میکردم حاضرم اینه پیشیدم نیورم ای پشتمه کجا روم ببین نقلته یا نکته ای پشتم دویده یاردم کده میگرده تارت کنی روم نیورم شروع نگاه میکنم. سلامت باشید. با نبیرگان شبانگاهان افسانه میگوید؟ نیورم کلان شدگی دخترچم تولد کردگی گفت شما وای کسی اومدن ده گوره داده دستم الله گفتشته بودم در پایان ای دخترچم دیگه هاشمش کلان اشتاد برش کرانه خدا اینه ای ایوره من کلان رحم میگرده الله او مرا الله میگه خطانه خب وقتش میگفتم ایده بود الله میگفتم نگاه میکردم گفته که افسانه میگفتم و واسه 100 بار شکرانه که کلان شده فقط درس کتی ای بچم خونن ای همه را خوندگی خوبتر بوده بخونن میگم کسب چکنن حرمت احترام اینو خیلی دست سخت قپیدگم. 3 دخترچه منم مادرم تربیه یعنی مادر و تقویاش گرفتن خدا از روش 7 سال شد یک تاش بین 3 سال میشود خدا بشکر من اکیلنا خودم خوندگی یک آخرین کورس خودم خوندم فارماسیفت دیپلمش گرفته دادم لیکن وظیفه خانگیه ما دکی همه خیلی اویلومون زنومون فقط حرمت احترام شوهر خسر خشتومن خونه فقط ما در همی باشد ما در بهترین چیزی ما همین است. چون بنیاد اویله سالم رو بنیاد اویله نمونوی رو محض مهر و محبت عزت و احترام همدیگر فهمی با وجود می آورد. به همین خاطر وقتی که در زندگی مهر و محبت نیست وقتی که در زندگی همدیگر فهمی نیست عزت و احترام نیست آن اویله نااستوار است اویله ناسالم است. خب در مورد مهر و محبت چی گفتنی دارید پدر؟ مثلا شما با مهر و محبت اویله بنیاد کردید همراهی؟ البته مهر و محبت یه چیزی آدم فهمه اویله نظم میشه. من حاضر تمام اوقات میکنم تا کلینا نیوره جمع نشه و اوقات خورده نمیتونم چون هم به آموختش دیگه این همین چیکار گویم همه طرف لما این چیزایده فایده داره. شما در مورد یعنی مهر و محبت خود در مورد اون که شما با مهر و محبت اویله بنیاد کردید چگونه شناسایی پیدا کردید؟ برای من بسیار ما شناسایی پیش همین خیلی بود فلان دخترش میگیری وای ناز بود ده بعد رفته میپرسید طرف دوماد میپرسید
تماد کلین میپرسید اولادش کیه چخیل آدمه. بله. بعد هم به نگاه کرده آقساقال میگید من آقساقالات بود. حاضر تلفن قطعید میگه که فقط توی هم به حیران شدم. برای شما بینید در این که موقع که میگوید با جوان ها چی توصیه دارید؟ خواهی کلین باشه خواهی فرزند باشه کجایی که رفت همین مسئله پدر مادر گره هیچ وقت خار نمیشه. این یک. دویمش کدام کلمانده خانه یک آدم به آمد همین کلان خونه رو باید حرمت کنه. چقدر کم باشه خواهی کمپیر باشه خواهی کلان سال باشه خواهی میده باشه باید حرمت کنه. با همین کلانا باید که همین کلین تنه نکنه که تو خونت به هیچی مثال یاد نگرفتید. انا همین بسیار عائله جدا شده آدمی شده است. اولا باید فهمانان در کار یاد دادن در کار آیسته آیسته یاد میگیره. یعنی وقتی که کلیم به خاندان وارد میشد مثلا بله. در خاندان پدر و مادر خود تربیت دیگر گرفت. بله. محیط عائله آنها دیگر بود. عرف و عادت دیگر بود. وقتی که به خاندان خسرو خوشتامن می آید الکی عرف و عادت خاندان خسرو خوشتامن مثلا دست و دسترخوان آب و عزت خوراک ها دیگر می شوند و باید که کلین به خاندان نمان خسرو خوشتامن به همه عرف و عادت ها عنعنه های آموخته شدن بله خوشتامن ها مثلا اینجا نقش خوشتامن ها خیلی برجسته است که باید که خوشتامن ها با مهر انمان مادرانه خیش به کلین ها آموزانند مادروار کمبودیاشون رو اصلاح کنن. همین طور نموداری عزیز؟ خاطرم دستی مادرم اینورن کلین شده آمده همیشه نشان میداد. این خیلی تنه نمیکرد. من این خیلی تام پزید. بعد میپرسید که همین وای چیز شهراتان چی اگر دلکشه همین کرده تیتان. همیشه فهمانده وایسسته حیات برقرار کرد. حاضر من 20 سال کلین رو میبینیم من یک ماه دو ماه کلین میشه میگه درمو جدا کن. تو چه خدمت کردی که در تو جدا میکنه. همین تا صبر کنه همین پدر مادر دیم زنه کلین فرار باید خواهد نخواهد جدا میکنه. وقتی ما را جدا کرد ما گیره کردیم که پدر ما را جدا نکنید. 80 سال اینجا جدا شد آمدیم. قریب 10 سال با عبرات میرفت اویلم همین خونه سرمشه میرفت. هیچ امجا کندن نتونست خودش. خب بعد کلین گرفت بعد اویسیسته من حاضر گفتم من کلینم جدا کردگیم نمیره خورد خوراک همش یک جای با کلین ها اونس گرفتن در خونه اگر پیش کنم نمیره میگه خندیده آماده میگیره میگه که همینجا به خوراک میخوریم همینجا یک جای خوراک میره هر کس جای خوابش میره. من خرسند هستم که بر من به نورام کلینان عائله هم یک جای باشه با دیگه خلیده مثلا من فرزندم من همش کار میکنه با تلفن قطع پرسیده میشیم کجا دارید کی میبید فرزند دارید من نمیخوام. مثلا در حیات عائله داری شما بودن حالت هایی که بین زن و شوهر بین هر دوی شما نافهمی ها بود و زندگی خود همین تقاضای زندگی همین است که خواه نخواه در زندگی بین زن و شوهر نافهمی ها با وجود میاد و آن همین نافهمی ها آن همین نااستواری ها رو شما چگونه پس سر کردید؟ خب بود لیکن من سپورت نمیکردم. من کورکن دولت بودم برآمده میرفتم تا میبینید که همه جوش به اومدگی نسنش همش نغزه. اگر هر دومونه او را میکردیم این خیلی اولا برقرارش کردن قیم بده مثال مخفی نباشد پدر عزیز که ها مثلا پر صبر بودن شما یا عائله شما؟ خب خودم ما ترک کنم من پر صبر بوده برآمده ایرم خیلی این خانه بمیشیست خیلی شوخی میکنم که همه دست مادر به مثلا ما برآمده میریم خانه به چیزی که هست عائله میدونه تربیه گوتکم تربیه دخترم تربیه نیوره اینا نسبت ما بسیارتر نظارت میکنه. اصلا زندگی رو زن میسازد با چی؟ با محبت با صبر و تحمل. درست است مادر عزیز؟ وقتی که ما زنها در زندگی استوار هستیم پر صبر هستیم چون مردها از در بیرونند و وقتی که ما در زندگی پر صبر هستیم استوار هستیم احترام شوهر رو ما باید همیشه به جا بیاریم. احترام بود؟ دوست می داشتید؟ این در مورد یعنی همین نافهمیاتون چرا پدر بسیارتر گپ میزنن و مادر اینقدر شاید شرم میدارن؟ مادر عزیز کمتر در مورد یعنی همین نافهمیات که بین شما یکم مراتب پدر بزرگوار این کس خوجاین چی بود بچه امکی ما خیش گرفتگی همدیگری را نه زندگی بکدگی ما هیچ هم نه
راستی گپ نه زده بودن یگان بار زندگی یگان شفاق زده نه نه امروز با جوانان چی توصیه دارید مادر عزیز میگه جنگ زندگیتون رو ناز برین میگه به خرسندی خیلی حقارت کرده جنگ کرده زده آموخته نشوید میگه من مشته نغز برین نوز نیورشم چهارم کورس میخونه عروسک داره نغزه میگه دوست گرفتن هر دوش نغزه میگم بچه‌ام هیچم همدیگره بفهمین خواخوتون گیرون نکنین همدیگری ده دوست داشته گرفتگی نه 100 بار شکرونه نغزه دخترم هم دادم هم خیلی نویرچم این پسر ای بچم های دخترشم هم ای دختر کلانی 3 دختر شوهر دادم 100 بار شکر اویله نغز فرزند داره یک بچه 3 زن دادم این کلینش به اختیاری ما نوره کلین مخفی نباشد مادر عزیز یگام لحظه‌ای بود که مثلا در نافهمیایی که در حیات اویلاداری شما آمده بودن شما قهر کرده به خانه مادر رفته باشید نه قهر کرده بود گپ میزدم گپ من توغر نمیومد برآمده میرفتن لیکن قهر کرده برای زده ما برآمده رفتگی نیستم 47 سال میشوه کلینو دم خل نصیحت میکنم که من یا اویله ده چای خورده شدن ده ابید ده یا بیگه ده میگم که من هم خز زندگی کردگیم شما هم ایمن یاد گرفته انم خز زندگی بریم 22 سال شده کلینی کلانی ده و اشته 17 سال شد نه 100 بار شکرانه امروز ما نروه ایمن میپرسد به اختیار من نمیره این یک احترام است مثلا بعضی میگن که شوهرم اجازه داد من مثلا اجازت سرخ شتومن رو گرفتم برای من حتمی نیست لیکن من فکر میکنم که این احترام است وقتی که ما عزت و احترام میکنیم وقتی که اجازت مثلا کلانهای خانواده رو چون ما یک عائله زندگی میکنیم در یک محیط همه یک جای سرجم زندگی میکنیم و ما باید وظیفه‌دار هستیم که احترام رو به جا بیاریم و از خوشتومن‌ها همیشه اجازت بپرسیم بچه‌ام اختیارش نمیده موندگی مادرم چیزی که بیاد پدرم کتی همین را که نمیگه با اختیار خودش روانه نمیشه 100 بار شکر ماشین قطع میبریم ماشین قطع میبیاریم هر جا میتیا خوشتومنش اینا کجایی نیست میگه پدر مادرم میدونه یه روز از دور جا میتیا با ماشین قطع میبریم ماشین قطع میبیاریم گردن خد دروغ باشه من گردن پیشم باشه دیگه ما بعد کلمه یکم تاش تلفن نمیزنم در کاره تلفنم شهرش میتیا پدر مادرش خطی گم میزنه یک من همین اویله را ویران شدنش بسیار من ارالش میشم ای روی تلفن میبینم باور کنید اگر همه عروسای 1 ماه 2 ماه جدا شده ای روی تلفن ساعت‌های طولانی با مادرها صحبت میکنن گپ خانواده شوهر خانواده سرخ شتومنه به پدر و مادر میرسونن انا همین باعث میشود که نافهمی‌ها در محیط اویله به وقوع میاد همین طور است بله مثلا شما رئیس محله هستید بیشتر میشنوید میبینید تجربه ها نشون میدن کدام سبب ها است که امروز با پراکندگی اویله ها یکمش سبب شده است یکمش سببش ای تلفن میبینم دویمش همین ای کلانا نپرسه شناس میشه همین 6 ماه 5 ماه زندگی میکنه با جدا شای میگه بعد تنه میکنه که 2 ماه تو خودت اومده من تو را نآوردم جدا شو اویله بسیارتر انا همین روی همین 2 چیز میبینم ده بعد ای خوشتومنه میبینیم که همین کلنو به نصد نمیکنه نفهمیدگیش نمیفهمونه میگه خونه پدرت چی به یاد نداد تو چی به اومده اینجا به انا همین گپ قطعی و مایب میشه ده بعد جنجال به چیز میشه من همین نزدیکی من خیلی حادثه ما بسیار میشه ده همین اویلوی جنجال همین 1 هفته بعد 3 بار 4 بار همین قطعی ما سرکار میبریم همین یک نمیشه که کار با اویله قرار ویران میشه من نزدیکش رفته میگه که کلنه من با چای نمیمونه کلنشان میپرسه چی باید چایش دم نکرد میگه تو دعا کردگی این چای نمیخورم بعد من گفتم که اگر خوره نخوره در سوانش پرتم من چایش بالش پوشیدم من خیر خوره خیر نخوره پگه تو خفه نشه انا میخلاده بسیار همین گپای بیفایده بسیار من هم میبینم ده یکم جای تلفن دویم جای همین دهن نگاه نمیکنه بسیارش گپ چیزی که طور بیا من نگه میزنه عزت حرمت نیست وقتی که در محیط خانواده ناآرامی است ناسالمی است یعنی محیط خانواده آرام نیست
файзу баракат ҳам гум мешавад ва имрӯз мо шоҳиди он гаштем ки анамин файзу баракати дастархони пурнозу неъмати шумо аз оромии оилаи шумо аз муҳити як намунавии шумо намунавии оиладори шумо буд ки имрӯз дастархони пурнозу неъмат доред ва имрӯз ҳама сарҷам ҳастем сар як дастархони пурнозу неъмат файзу баракати шумо пирони бузург аст ки имрӯз фарзандонам бо шумо ҳастанд ва аз ҳаёти намунавии шумо меболанд хурсанд ҳастанд. хуб кадом нақшҳое буданд ки дар ҳаёти падару модар ва имрӯз ана ҳамон нақшҳо дар ҳаёти оиладории шумо такрор мешавад нақшҳои беҳтарини падару модар? беҳтарин яъне ки падари ман коргари давлат буданд, модарам хонаба буданд, меҳмоношон бисёр буданд. он лаҳзае ки гузаштанд ки падарам мисол модарам нон мепухтанд мебастанд, дадам зербаки ош мекарданд. вақте ки дадам модарам нон кананд, падарам бринҷ медухтанд. мони хеле вай мекардем, оила гузарондагием дар зиндагӣ чизе ки буд лекин вай буданд. гапшон қонун буди ки мисол як лаҳзада ҳамамон ки дар сари дарсархон ба ҳам будем. аввал фарзанду падар модар, баъд падар модар ки сар кард фарзанду ба қатори ман гуфтам ки ман беҳтарин падар модаре ки беҳтарин дорам ки фарзандои манам тарбияи падар модараму ду бародарам ба буд. ман фахр мекунам ки ҳам хел оила дорам. ман хушбахттарин даже коргари давлатам бошам мегӯм ки ман хеле беҳтарин оила дорам ки ман да ягом чи мушкилӣ нест. вақте падару модар намуна буданд барои шумо. вақте ки ман худамам набошам ва ё дар ҷои ман ҳастанд ки ва ё беҳтарин ки ҳеч ка ҷои ва ё иваз карда наметавонад. беҳтарин ман фахр мекунам ки ман хеле падар дорам. вале ки ман ай ҳамаш бо падарам бисёртар ҳама духтар падара бисёр дӯст медорад. беҳтарин аст ки ҳам суҳбат карда мисол қатишон чашах карда чизе ки мушкил да занам қатишон маслиҳат карда қатишон ҳал мекунам. лекин беҳтарин ман фахр мекунам ки фарзандам ай фарзандам ман мисол инаш 5 та гӯдак дора ва 4 та гӯдак дора ҳозирам куҷада имон мепурса ин беҳтарин фарқада вай метонам ман як оила мерим на падара ҳурмат мекунад на модара я пахан мега бале ё мамашка мега я пахан мега мамашка чандашон доса багит ин падар меша чил ту ба пахан меша рост мегӯед рост мегӯед ай тарбия ҳамҷа вайрон мешада баъд фарзандаи вай ҳам ёд мегира ҳамина пахан махана ёд мегира. анам барои ман фахр мекунам ки фарзандаи беҳтарин дорам. ино шавгарди нест ҳамаш кор қати машғулай куҷое ки рава мепурса мо мисол дуои нағз метем ки сағ саломат рафта беҳтон фаҳмидитон ин уже оилаша мустақил кардаги ино метавонад напурса лекин ҳозир иззат ҳурмат мекунад мепурса. анам барои ман фахр мекунем ки фарзандаи беҳтарин дорем. мана ин ҳамаша ҳамин меҳнати ҳамина қаттия. ва имрӯз ки шумо намуна ҳастед фарзандони шумо низ намуна ҳастанд. ана ҳамон гуфтаҳои шумо насиҳатҳои шумо тарбияи неки шумо ҳамсафари зиндагии онҳо гаштааст. албатта чӣ тавсияҳо доред дар охир ба ҷавонон ба навхонадорони имрӯза чӣ гуфтани доред? хунуда аввал калона ҳурмат куна яким дараҷа ба баъд иззат эҳтирома ҷойашро бера баъд ҳамин падар модар ман илтимос мекунам кӯча ба мешина бачаҳо ҳамина назорат намекуна я мурғаш яка набия ва я мекова лекин фарзанд соати 12 як кӯчада мешина ва суроғ намекуна ва акуҷа тарбия мегира. мисол бисёр одам мактаба гуноҳ кор мекунад. не мактаб ҳамаги 4-5 соат ихтиёри мактабда бо хунҷаи 18 соат ихтиёри падар модар баку. мисол ман ҳам небарам ҳамаш ин соҳиби корай кӯчада намегарда 1 соат ҳавла бозӣ мекунад ҳар кадомаш вазифа дора вазифаи худашро иҷро мекунад ки оянда ҳамин ҳаёта ёд гира мустақилията ёд гира. ана михел ман ҳамин тавшия метам ки ҳамин мисол келин оварда одамо мисол ҳамин тавшия метам ки вай ай фарзанди худаш бола бинада келини хонавода келин хондона фарзанди худа ҳам фарзандаш будай ва келин шуда омад ва гуфтагитон ҳоли хонаи нав ба мебиёр та мутаваққи вай ба ёд мегире ки қариб 1 сол 6 моҳ дар кор ай ҳам мутаваққи вай одат кунондан дар кор вай тана кардан дар кор нест чем бачаша сараши сила кардан аввал келина сараши сила кунад вай бояд ёд тия худаша ҷалб кунад
مثال نفهمیدگیش فهمونه. من انمی میبینم. مادر عزیز چی گفتنی داری در آخر؟ روز گفتست صحبت خوب کردن در کار کل ندن لاین بخت یافته خوشبخت شود فقط روزا خورسندی کردی بگشده یکی خیلی که همه چیزی که دستش بیای یاردم میمونه نه یا هیچی من یک کم بغل آدم به صاحبی من گفتم که خدا یکی دادرم همین را گرفتم یا چیشا میره اپا چکاکای اپا چیشید اپا غم نخوا به مرا گفتی گپا کرته بخدم نکنن لطه بخدم گپش سخنی خوبش مدگو یا تیلا و تنگه های که اینو ازبکن ما توجی ما یگون ایو خفه نیستم من ای خودم خفه هم که نه اکا دارم نه دادر نه صاحب نه ایچی هم 4 کودک برم خدا را شکر به حساب پیشی پروردگار شکر همسایه داریتون همسایه گیده گب نیست همسایه هم یاده گب نیست من یگون همسایه هم گنده نیست یگون تش چینک است یگون تش گپ گنده هم بینن اچای کلون خاله بی ماما بچه هاشون فرزنداشون ماما گفتم میپرسنم خیلی یگون گندگیشون ما همیاره ندیدم. شنوندگان عزتمند بینندگان عزیز این بود یک قصه عجیب یک قصه عبرت آموز نمونوی از حیات یک عائله نمونوی و ما تمنا میکنیم که عائله ها همیشه خوشبخت پابرجا و استوار باشند بگذار که به قدر عائله و عائله داری به قدر زندگی به قدر شب و فرازهای زندگی رسیده باشند.